این فتنه‌های آخرالزمان که امام رضا فرمود ممن ینتحل مودتنا، از کسانی که ما اهل بیت رو دوست دارن فتنه‌ای به پا میکنن شدیدتر از فتنه دجال. منطقش چیه؟ آقا چجوری میشه یه نفر برای اهل بیت گریه بکنه، مودت اهل بیت رو داشته باشه، بعد فتنه بکنه بدتر از فتنه دجال؟ چی میشه؟ شما بگو، من به شما منطقش رو عرض کنم. این میدونی امام حسین رو چرا دوست داره؟ چون امام حسین مظلوم. خب میدونی انسان یه گرایشی به مظلوم داره. به خدا قسم بعضی از اینایی که امام حسین رو به دلیل مظلومیت دوست دارن، وقتی ببینن امام زمان مقتدره دوستش ندارن. اصلا اینا با یه امام مظلوم بیشتر حال میکنن. مقتدر که میشه جلوش وای میستن میگن تو فرزند پیغمبر نیست. این اتفاقها در تاریخ افتاده. امیرالمومنین علی علیه السلام همینجوری متهم شد. اینا تازه نیست. ابن ملجم مرادی میگفت یا علی، من در همه دنیا از همه کس بیشتر تو رو دوست دارم، ولی بعد گرایش پیدا کرد به خوارج. چرا؟ شما تو شهرتون 2000 نفر کشته بشن، زن و بچه‌هاش ناله بزنن. آقا 2000 تا زن و بچه یتیم احساساتشو جریه دار کرد، عاطفش تحریک شد، از علی بدش اومد. آخه ابن ملجم تو چقدر اخلاقی هستی، چقدر عاطفی هستی. بیدین انسان یه گرایشی به مظلوم داره. وقتی ببینن امام زمان مقتدره دوستش ندارن، جلوش وای میستن میگن تو فرزند پیغمبر نیست. اینجا مرکز مقاومت است.